خوش آمده برادرها، همه کسا خوش آمده. شیرای نرف کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نرف خواهشمنده ما رحمت برادرها. خواهشمنده ما رحمت شیرای نرف کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نرف. شیرای نر خواهشمنده حرکت میکنیم برادرها. خواهشمنده ما رحمت شیرای نر. خواهشمنده حرکت میکنیم می نویسیم برادرها. شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها حرکت میکنیم. شیرای نر نرخ کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها یه حرکت چه میکنیم. شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها نرخ کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها. خواهشمنده حرکت بکنیم. شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها نرخ کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نر یه دستگیری میکنیم برادرها. شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها خواهشمنده ما رحمت شیرای نر نرخ کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نر. شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها. شیرای نر خواهشمنده ما رحمت خواهشمنده حرکت بکنیم. شیرای نر 5 نفریم نرخ کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها رقم را میگیریم کارت را میکشیم. شیرای نر خواهشمنده حرکت بکنیم می نویسیم برادرها. خواهشمنده ما رحمت شیرای نر نرخ کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها خواهشمنده ما رحمت شیرای نر رقم را میگیریم کارت را میکشیم. خواهشمنده حرکت بکنیم می نویسیم برادرها. نرخ کرده 100 روبل بگیرش 1200 شیرای نر خواهشمنده حرکت بکنیم برادرها می نویسیم. شیرای نر نرخ کرده 100 روبل بگیرش 1200 خواهشمنده ما رحمت. خواهشمنده ما رحمت برادرها یه حرکت بکنیم. شیرای نر خواهشمنده ما رحمت برادرها خواهشمنده حرکت بکنیم. شیرای نر
شیروی نر خویشمندم آرامات. شیروی نر خویشمندم حرکت بکنیم برادر خویشمندم آرامات. شیروی نر نرخ کارت 100 روبل بگیری 6200. شیروی نر خویشمندم آرامات. خویشمندم آرامات. خویشمندو حرکت بکنیم برادر خویشمندم آرامات. شیروی نر نرخ کارت 100 روبل بگیری 6200. شیروی نر خویشمندم آرامات برادر. رقم را میگیریم کارت را میکشیم. شیروی نر نرخ کارت 100 روبل بگیری 6200. شیروی نر خویشمندم آرامات برادر. رقم خلیه. شیروی نر خویشمندم آرامات. خویشمندو حرکت بکنیم برادر رو می نویسیم. خویشمندم آرامات. خویشمندم آرامات برادر. خویشمندو حرکت بکنیم. شیروی نر نرخ کارت 100 روبل بگیری 6200. شیروی نر خویشمندم آرامات. خویشمندو حرکت بکنیم برادر. خویشمندو حرکت بکنیم. شیروی نر نرخ کارت 100 روبل بگیری 6200. شیروی نر اکای سیستم میگه و علیکم سلام. سلام علیکم اکا جان. شما دی اکای سیستم میگه شما دی اکا. بیو که اکا جان. چور اف بگی. چور اف اکای سیستم میگه برادر. شیروی نر خویشمندود ما رحمت برادر. خویشمندود ما رحمت. شیروی نر نرخ کارت 100 روبل بگیری 6200. خویشمندم آرامت برادر. خویشمندم آرامت. شیروی نر شیروی نر خویشمندم آرامت. چکر همه پرتویم برادر. براد نیز واسه رئیس چو تمام اکای سیستم میگه خویشمندم ما رحمت برادر. حرکت نکنیم. خویشمندو حرکت بکنیم برادر. نرخ کارت 200 روبل بگیری 6200. شیروی نر شیروی نر خویشمندم آرامت. خویشمندم آرامت برادر. یک دستگیری میکنیم. شیروی نر نرخ کارت 200 روبل بگیری 6200. خویشمندو حرکت بکنیم برادر. خویشمندم آرامت. شیروی نر شیروی نر خویشمندم آرامت برادر.
خواهشمندانه حرکت بکنیم شروع نه. خواهشمندانه حرکت بکنیم برادرها 4 نفر شروع نه. خواهشمندم مرحمت برادرها یه دستگیری چه بکنیم شروع نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت بکنیم برادرها. خواهشمندم حرکت بکنیم شروع نه. شروع نه خواهشمندم مرحمت برادرها. خواهشمندم حرکت بکنیم شروع نه. خواهشمندم حرکت بکنیم برادرها. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت شروع نه می نویسیم. خواهشمندم حرکت بکنیم برادران. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرها یه دستگیری میکنیم شروع نه. اکای بخخ شما دی اکای بخخ. اکای شش اکای بخخ میگه. شما دی اکای بخخ جان. شروع نه خواهشمندم مرحمت برادرها. خواهشمندم حرکت بکنیم برادرها می نویسیم شروع نه. خواهشمندم حرکت بکنیم. شروع نه خواهشمندم مرحمت برادرها. دست رفت
باز میبینم که بخا جون. خواهشمندم مرحمت چرا نه؟ خواهشمندم مرحمت برادرها، خواهشمندم مرحمت 6 نفریم چرا نه؟ 6 نفریم برادرها، یک لایک را قبرت که میزنیم برادرها. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 چرا نه؟ اکای بخجون اومدگی اکا. خواهشمندم مرحمت. رقم 1 2 3 5 خلیه شیروی نه. زنده باش اکای بخجون. خواهشمندم مرحمت برادرها 6 نفریم شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. یک دستگیری میکنیم برادرها. یک کنم بشار میدونم. گب نیست اکای بخجون. که بخواه ایده بدینیم که سر رو میشه که بخواه که بخواه به دستار رو بلمینو شد که جون شروع نر خواهشمندم مرحمت برادرو میدونم تمام اکم شروع نر خواهشمندم مرحمت برادرو رقم 1 2 3 5 خلیه شروع نر خواهشمندم مرحمت 5 نفریم برادرو شروع نر خواهشمندم مرحمت برادرو یک حرکت بکنیم شروع نر خواهشمندم یک دستگیری میکنیم برادرو نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 چرا نه خواهشمندم مرحمت برادرو گیره بچه ها بزرگ نید بودی کمریه شروع نر خواهشمندم مرحمت برادرو یک دستگیری میکنیم شروع نر یک حرکت بکنیم برادرو می نویسیم شروع نه خواهشمندم مرحمت برادرو خواهشمندم مرحمت شروع نر خواهشمندم مرحمت برادرو یک دستگیری میکنیم شروع نه نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندم مرحمت برادرو یک حرکت بکنیم شروع نر خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادرو نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندم حرکت بکنیم برادرو شروع نر خواهشمندم مرحمت 6 نفریم برادرو نرخ کارت 200 روبل
ویگلی 1200 شروینا. خواهشمندم مرحمت برادر 6 نفر خواهشمندم مرحمت شروینا. برادر با تماشا کردن رقم بود نمی شود. و تماشا کردن رقم بود نمی شود شروینا خواهشمندم مرحمت. شش نفر خواهشمندان مرحمت برادر خواهشمندا حرکت میکنیم شروع نر می نویسیم. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. خواهشمندا مرحمت برادر خواهشمندا مرحمت. شروع نر خواهشمندا مرحمت برادر. خواهشمندا حرکت میکنیم شروع نر می نویسیم برادر. خواهشمندا مرحمت شروع نر. خواهشمندا مرحمت برادر یا دستگیری میکنیم شروع نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. خواهشمندا مرحمت. خواهشمندا مرحمت برادر خواهشمندا مرحمت. شروع نر خواهشمندا مرحمت برادر 6 نفرم خواهشمندا مرحمت برادر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. خواهشمندا مرحمت برادر خواهشمندا مرحمت شروع نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. خواهشمندا مرحمت. خواهشمندا حرکت میکنیم برادر خواهشمندا مرحمت شروع نر. رقم را میگیریم کارت را میکشیم شروع نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 خواهشمندا مرحمت. خواهشمندا مرحمت برادر خواهشمندا مرحمت شروع نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. خواهشمندا حرکت میکنیم برادر خواهشمندا مرحمت. خواهشمندا مرحمت برادر. شروع نر خواهشمندا حرکت میکنیم می نویسیم برادر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. خواهشمندا مرحمت برادر 6 نفرم شروع نر.
شش نفرم خویشمندم مرمد. خویشمندم مرمد. اکای توی جان 35 میگه. اکای توی جان 35. چرا اینا؟ اتاق نمیدونم افیده نعرف اینده افیده تمامش. خویشمندم مرمد. اکای توی جان چک تا پرتو اکای جان. اکای توی جان شیروی نر خویشمندم مرمد. برادر یه حرکت میکنیم شیروی نر خویشمندم مرمد. برادر رقم یک دمون شیروی نر یک ده خولیه برادر رقم یک ده خولیه شیروی نر یک ده خولیه برادر خویشمندم مرمد شیروی نر رقم یک ده خولیه شیروی نر خویشمندم مرمد. برادر خویشمندم مرمد. یک ده خولیه شیر بچه ها یا دستگیری میکنیم. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر خویشمندم مرمد. برادر شیروی نر خویشمندم مرمد. خویشمندم حرکت بکنیم شیروی نر خویشمندم مرمد. برادر رقم یک ده هسته خویشمند شیروی نر یک ده برادر هسته خویشمند درم اکای توی جان لفته برادر رقم درم اکای توی جان می نویسیم شیروی نر یک رقم یک هسته خویشمند برادر برادر یک رقم یک اکای امید جان میگه. اکای امید خوش آمده اکا رقم یک اکای امید جان چه کار همه پرتایم اکای امید جان که امید جان افیر درک آخه اکای امید جان باید که چک پرتا اکا جان برادر چک اکای امید جان قطعی اکای سیستم میگه بیا کارتر میکشم برادر کارتر میکشم خیلی
اکای سیستم اکای امید جون. اکای امید جون. اکای امید اکای سیستم اکای نمجه اکو. اکای امید جون اکای سیستم گذشت. اخیر دومار اکا جون. اکای امید جون نمجه اکای امید جون. اکای امید جون نمجه اکا. اکای امید جون رقم یک. رقم یک خوله برادر رقم یک خوله شروع نه. رقم یک را می نویسیم برادر. رقم یک اکای سیستم میگه. اکای سیستم میگه دستار یک پارت اکا جون. اکای سیستم میگه همجه اکا. چک دومار اکا جون. اکای سیستم میگه رقم یک چور هفت نولم اکای باخر رقم شش نولم اکای توی جون سه پنج دو دست روبل داری. برادر کارتر رقم یک میکشم شروع نار. بله اومد اکا جون. برادر کارتر میکشم کدای میدونه 1200 روبل آشی جون شد. اکا اومد جون بعد یک کن میگیرم تا اکا جون. بعد یک کن اکا رقم یک 11 رقم دو 20 رقم سه 20 رقم چهار 10 رقم 5 22 رقم 6 21 و رقم 7 20 رقم 5 و 22 شد. رقم 5 اکای تویر جون اوش جون چواکا. اکای تویر جون اوش چواکا جون با 22 برادر پافتور رفتار میگیریم شروع نه. پافتور رفتار میگیریم برادر رو. پس اکا بیگا میدونم تمام اکا گاب نیست. اکای بخا جون اکای تویر جون 2 3 5 اکای سیستم میگه پافتوری اکا. اکای امید جون یک میگیریم تا اکا چک دومد اکا جون. اکای سیستم میگه پافتوری اکا جون. می نویسیم برادرو شروع نه. خواهشمندم مرحمت برادرو.
شیروی نر خویشمندو مرحمت تای سیستمی گه پفتوری اکا می نویسیم خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نر رقم 4 5 6 4 6 7 خویشمندو مرحمت برادرو رقم 1 4 6 7 هسته خویشمند شیروی نر 4 اکای شف شما دی اکای شف جون شری نر شما دی اکا جون اکای شف مخ شما دی اکا می نویسیم برادرو پفتور پستور پس شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو مرحمت یا خالی باشه حلش کن تمام در رقم 1 اکای شیف جون رقم 1 ای خودت می نویسیم برادرو خویشمندو مرحمت خویشمندو مرحمت رقم 4 6 7 شیروی نر 8 نفریم برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نر 8 نفریم برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نر 8 نفریم خویشمندو مرحمت برادرو شیروی نر خویشمندو مرحمت 8 نفریم برادرو رقم 4 6 7 خالیه شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو می نویسیم خویشمندو حرکت نکنیم شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو رقم 4 6 7 هسته خویشمند شیروی نر 4 6 7 شیروی نر خویشمندو مرحمت شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو رقم 4 6 7 خالیه شیروی نر خویشمندو مرحمت 10 نفریم برادرو 10 نفریم شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر خویشمندو مرحمت که شیف جون چک دو مدرکه جون خویشمندو مرحمت برادرو 10 نفریم شیروی نر رقم 4 6 7 خالیه شیروی نر یا دستگیری میکنیم برادرو 3 رقم دیگه مونده بازی را گرم میکنیم شیروی نر 10 نفریم برادرو بازی را گرم میکنیم شیروی نر رقم 4 6 7 خالیه برادرو 4 6 7 شیروی نر خویشمندو مرحمت خویشمندو حرکت میکنیم برادرو یا دستگیری میکنیم شیروی نر 4 6 7 خالیه برادرو نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو مرحمت 10 نفریم برادرو خویشمندو مرحمت اکای پسیخ سربیرون اکا جان خوش آمدی اکا رقم 4 میگه اکای پسیخ سربیرون رقم 6 7 برادرو خویشمند باشه می نویسیم 6 7 اکای پسیخ رقم 4 رقم 6 7 اکای پسیخ جان چک میپرده اکا برادرو رقم 6 7 هسته خویشمند رقم 6 7 هسته خویشمند برادرو خویشمند 6 7 مرحمت شیروی نر خویشمند رقم 6 7 مرحمت شیروی نر خویشمند رقم 6 7 مرحمت برادرو می نویسیم نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر
خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم مرحمت چرا نه. نویس چرا نویس مکم 6-7 گیرم تاکا جون. 6-7 گیرم تاکم که خودی رو که خودی رو 6-7 گیرم تاکا جون. که خودی رو ولی نه. رقم 6-7 خلیه برادران خواهشمندم مرحمت چرا نه. 6-7 خلیه برادران می نویسیم. خواهشمندم مرحمت 400 رفت. بله اومدگی اکا 20 برات تمام اکای خودی رو فیستوهگیم اکا جون. اکای پیسیق جون اکا جون اومدگی 400 رو بلکم 400 رو بل اومدگی می نویسیم برادران. چرا نر خواهشمندم مرحمت رقم 6-7 خلیه. چرا نر خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم مرحمت. چرا نر خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم حرکت بکنیم چرا نه. رقم 6-7 خلیه. نرخ کارت 200 روبل بگیری 1200. خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم مرحمت چرا نه. رقم 6-7 هسته خواهشمند 6-7 خواهشمند هست برادران می نویسیم چرا نه. خواهشمند 6-7 مرحمت برادران. رقم 6-7 خواهشمند باشم مرحمت چرا نه. نرخ کارت 200 روبل بگیری 1200. خواهشمندا حرکت میکنیم برادران. خواهشمندم مرحمت چرا نه. رقم را میگیریم کارت را میکشیم برادران. 10 نفریم. 10 نفریم برادران. رقم 6-7 خلیه چرا نه. 10 نفریم رقم 6-7 خلیه چرا نه. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه. خواهشمندم مرحمت برادران. خواهشمندم مرحمت چرا نه. 10 نفریم برادران. خواهشمندم مرحمت 10 نفریم برادران. خواهشمندا حرکت میکنیم چرا نه. خواهشمندم مرحمت رقم 6-7 خلیه. سوزن تینجا. سلام علیکم. و علیکم سلام اکای سوزن خوش اومدی اکا جون. 6 بگی 6 اکای سوزن. اکای فایز جون و علیکم سلام. سلام علیکم اکا جون خوش اومدی اکا. اکای فایز خوش اومدی. برادران رقم 7 خواهشمند باشه 7 شم میگیریم. اکای سوزن رقم اکا جون 6 گرفتی اکا چه گون پرتو. برادران رقم 7 خلیه شروع نه. 7 خلیه برادران. رقم 7 هست خواهشمند شروع نه. میگیریم برادران بازی را گرم میکنیم شروع نه. بازی را گرم میکنیم.
بازی را گرم میکنیم برادران. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 چروی نه خوشمند و مرامت. ای چند میکشی؟ ای رقم 6 اکای سوزن تینجین. ای رقم 6 اکای هم رقم 5 زایی بود. ای 6 میکشم. میرویسیم برادر رو. یه رقمی 7 شروی نه. یه رقمی 7 خولی برادر رو. رقمی 7 هم میگیریم کارت را میکشیم. 7 هم اکای سوزن تینجین. اکا جون چک تا پارت اکای سوزن. چک تا پارت اکا. برادر رو چک اکامون بیا کارت را میکشم. روی کماینه سفرالی میبرویه. تمام اکا جون راه ده که باشه اکا ده همین زیبه پرتای باشی و اکا میبیه. شانس پرتگی اکام. شانس پرتگی اکای سوزن تینجین. شانس پرتگی اکا عطفت من اکا جون. یک چک شما واتساپ پارت اکا جون. یک چک شما اکای سوزن تینجین دا واتساپ پارت اکا جون. برای که اکا روی واتساپ هم اکا دیدن گیریم اکا جون. اکای سوزن تینجین یک چک اکا جون التیموس دا واتساپ هم کم کم پارت اکا. هشتا وقت آمادگی اکا جون. یک چک دا واتساپ اکا پارت کم کم اکا جون. بعد دی بوزی روی میکنم. تمام اکا جون گرمش. درست اکا جون ایزی برمو کم کم استوری دیر نشون میتی اکا جون. ایروی همون چک دکا دیده میتونم اکا سوزن تینجین. من چه حسابشی نمیپرتم ایام من ندارم. تمام گرم سکن رقم 6 رفتیم برادر. اکای توی جون رقم 2 3 5 600 داره. اکای شیف رقم 1 200 داره. اکای پیسیخ رقم 4 200 داره. اکای سوزن رقم 6 7 400 روبل داره. کدو میزنه برادر 1200 روبل او شوا. 6 20 رقم 7 20 رقم 1 11 رقم 2 10 رقم 3 10 4 11 و رقم 5 22. رقم 5 و 22 شوته یک بار دیگه. اکای توی جون وش چوا اکا جون با 22 اکا 1200 روبل دیگه وش جون چوا. برادرها کدام پافتور پول داره رفتار میگیریم شروع نه اجداد نمیکنیم. ها پافتور خلاصه ها پول داره. برادرها همه پافتور شروع نه پول داره رفتار میگیریم. اکای سوزن تینجین اکای شیف جون ختم اکا پافتور گرفتگیم اکای شیف جون. رقم 6 با کارت اکا شهر برادرها کدام که پول داره رفته استیم شروع نه اجداد نمیکنیم. بودی را خنک نمیکنیم شروع نه.
اکای توی جان رقم دست 5200 داره. اکای شف رقم 1 نولم. اکای پسیخ رقم 4 نولم. اکای سوزن رقم 67 نول نولم. اکای جان کدای میزنه 1200 دو شود. 6 11 رقم 7 20 رقم 1 11 رقم 2 20 3 21 4 20 رقم 5 23 برادر رقم 5 در یه بار دیگه با اوش میگیم شروع نه. رقم 5 اکای توی جان یه بار دیگه اکا اوش جان چه اکای توی جان دست خیلی در اکا اومد درسته اوش چه برادر پافتور پاس شروع نه. دست 5 اکای توی جان باشه اکا زنده باشه اکای توی جان باشه چه اکا اکای پسیخ جان پافتور اکای پسیخ 6 خولی بگی 6 خولی اکای سوزه خوبه این 7 پاس بده. اکای شیف جان اکای پسیخ جان پافتور اکای شیف جان اکای پسیخ جان پافتور اکا بنویسه شروع نه. پافتور باشه پافتور بنویسه برادر اجداد نکنیم. اکای سوزه پول میپرتیمون اکا جان اکای شیف من پافتور بوده. اکای شیف پافتوره اکای پسیخ هم پافتوره برادر یا رقم 7 خولیه شروع نه. یا رقم 7 خولیه برادر خوشمند رقم 7 باشه می نویسیم شروع نه. اکای شیف جون اکای پسیخ جون اکای سوزن چه مو میپرته اکو اکای شیف اکای پسیخ اکای سوزن چه مو میپرته اکو یک هفت اکای بعد در شیف جان مونده. که پسیخ جان همیجه اکا تا اکا صدقه همیجه باشه همه کسی بنویسه اکو 600 روبل اکای بایمون اومده. اکای شیف جان مون اومده 200ش میمونه. برادر اکای سوزن اکا جان چه تایی پرت اکای سوزن 400 روبل دیگه اومد رفت 400. بله اکای پسیخ جان اومده اکا اکای سوزن همیجا باشه اکا اختم اومد. اکای سوزن همیجا اکا جان برادر چکوی احمد اومده شروع اینا کارتا را یه بار دیگه باید رقم 6 میریم برای که رقم 5 ویگش کرده. یا رقم چکر میارم تا میریم نمیدونم اکا جان اکای سوزن اکا جان نمیدونم اکا کدوم رقمش میدونم برادر رو شبشه بخیر. همه خاموشه برادر اکای توی جان رقم 235 1800 داره. اکای شیف 1 7
200 روبل داری، اکای پسیخ رقم 4 200 روبل داری، اکای سوزن رقم 6 200 روبل داری. کدام میزنم برادر 1200 روبل شود. 6 21 7 21 رقم 1 3 ولی رقم 2 20 رقم 3 22 رقم 4 10 رقم 5 22 یک و 3 ولی دوشی جون و 4 رقم 1 اکای شیف جون اوشی جون و 4 اکای جون و 3 ولی ترینکا یعنی اوشی جون و 4 اکای شیف جون اوشا که 4 اکای جون برادر و پافتورود کدام پول داره آخر رفتم بگیرم اجداد نمیکنیم شیروی نار بوزی را ما نمیکنیم. اما برادر خلاصه پافتور اما رقم 2 کارتکش میشه شیروی نار رقم 2 کارتکش میشه برادر همه پافتور خلاصه بوزی را ما نمیکنیم شیروی نار. شانسون بود اکای کرنای نواز شما دی اکای جان نرخ کارتا 200 روبلای ویگریش 1200 اکای جان خواهش من باشه اکای جان چک پافتمون اکای بوزی نواتی رقم خولش ها میگیریم تا اکای جان اکای تویر جون اکای 235 1200 داری اکای شیف 1000 روبل داری اکای پسیخ رقم 40 اکای سوزن رقم 6 00 کدام میزنه 1200 شد. رقم 2 20 رقم 3 11 رقم 4 20 رقم 5 31 رقم 6 20 رقم 7 21 و رقم 1 20 5 و 31 شوتا رقم 5 و 31 شوتا اکای توی جان بلوی پولو دا 1200 خوش برادر کدام پافتور می نویسیم 6 پس اکای سوزه می گفته 2 3 5 1 7 اوشی اکا زنده باشه اکای توی جون اوشی چواکا جون کدام میزنه برادر اوشی جون تون شوا اکای پسیخ جون اکا جون پافتوری اکای پسیخ 7 پس تمام اکای شیف جون اکای پسیخ جون پافتوری اکای پسیخ جون پافتوری اکا جون یا بنویس اکا چور پس برادر رقم 4 6 7 خلیه می نویسیم شیروی نه 4 6 7 خلیه برادر خویشماندود مارمد برادر رقم 4 6 7 هسته خویشمند شیروی نه می نویسیم برادر 4 6 7 شیروی نه خویشماندود مارمد برادر رقم 4 6 7 هسته خویشمند شیروی نه خویشماندود مارمد برادر سه رقم دیگه مونده خویشماندود مرحمت شیروی نر 6 نفریم برادر 6 نفریم خویشماندود مرحمت شیروی نر 6 نفریم خویشماندود مرحمت برادر رقم 4 6 7 خلیه شیروی نر 4 6 7 خلیه برادر نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نار رقم 4 اکای سوزین رقم 6 7 برادرو
6 7 خالی شروع نه اکای سوزیمون چک مون پارتویا رقم 6 7 خالی برادر رو می نویسیم شروع نه اکای سوزیمون چک می پارتویا برادر رو رقم 6 7 است خودشمند شروع نه یک کارتتون میره برادر رو شش هفت خالی برادر رو برای دائما پافتور کدام بگی مهمان دارم یکی میدارم میبینم تمام اکا جون گام است اکا شیف جون همه درم اکا جون ویگشتر کتام چانس دادگی چانس وای میگم تا اکا سوزن چه گمان پارت اکا سوزن شروع نه خوشمندود مرحمت خوشمندود مرحمت برادر رقم 6 7 خالی رقم 6 7 خالی برادر دودار خودت مده دودار خودت مده این نره بینم اکا جون روی کمیه اکا شیف جون گپ ندارم تا اکا جون گپ ندارم اکا همچون اکا جون برای من همچون اکا شمونم اکا بای جون اومد اکا سوزنتینجین اکا سوزنتینجین اومد اگر برادر 6 7 خویشمن هسته برادر می نویسیم شروع نه 6 7 خویشمن دی رقم 6 7 است شروع نه خویشمن دی رقم 6 7 هسته برادر شش هفت خویشمن هسته شروع نه رقم 6 7 خویشمندو مرحمت در رقم دیگه مونده برادر جداد کرده 6 تا میشه روی نه وزیر اگر میکنیم برادر رو وزیر اگر میکنیم شروع نه چور بگیم من ده یک کنزد دلشی نزد پست یک کنزد دلشی نزد پست تمام اکم چکه جمعه دوم 4 6 7 0 میشه اوکی بای جون 0 شدیم اوکی سولنت اینجا 0 شدیم اوکی جون نه رقم 14 بود رقم 5 بس 1 زایده برابر کو رقم 6 کارتکش و شاشروی نه
6 کارتکش میشه باردار رقم 5 با 31 گرفتگی بوده. از 6 میرم برادرها. اکای توی جون رقم 235 1800 دوره اکای شیف رقم 1 800 دوره اکای سوزین رقم 467 00 کدام میزنم برادر 1200 گل اوش جان شهر رقم 6 3 کرول رقم 7 20 رقم 1 21 تا رقم 2 21 تا رقم 3 22 تا رقم 4 10 تا و رقم 5 22 تا رقم 6 با 3 کرول شوا رقم 6 اکای سوزین جون اوش جون چواکا جون با 3 کرول اکای سوزین پافتور میشه اکا جون برای که اکا دیگیش کرگی اکا جون پافتور میگیریم تا 4 6 7 2 3 5 یگم اکای باید گفت پافتور گرفتن گیریم پافتور گرفته رفتن میگیم اکای سوزین همیجه اکای سوزین تمام اکا جان پافتور اکا گرفته رفتن میگیم پافتور میگیم اکا کدام پاس کردیم برادر پاس نریسته شروع نه برای که ما پافتور رفتن میگیرم رقم 7 کارتکش میشه برادر ای 7 کارت را میکشم شروع نه رقم 7 کارت را میکشم هفت یک اکای توی جون رقم 235 1200 دوره اکای شیف رقم 1 600 دوره اکای سوزین رقم 467 600 گل دوره کدام میزنم برادر 1200 گل شود 6 آخر رقم 7 22 رقم 1 20 رقم 2 3 کرول ایش نامد بو 3 20 4 20 5 20 و رقم 6 21 برادر رقم ده با 3 کرول رقم 2 اکل رفت کو رقم ده با 3 کرول شد یا بود دیگه اکی توی جون اکا جون اوش جون چواکا رقم 6 بود تا آخر 3 کرول طرف خود رفته که بکو که توی جون 2 3 5 که شیف رقم 1 که سوزین 4 6 7 که توی جون 1800 دوری که شیف جون 400 دوری که سوزین 0 میشه و شاکا زنده و شاکا جون کدوم بزنه برادر اوش جون تون شود کدوم بزنه اوش جون تون شود خب برادر رقم 12 رقم 3 کارتکش میشه رقم 3 رقم میگم
اکای ترجون رقم 23800 داری، اکای شیف رقم 1400 داری، اکای سودین رقم 46700. کدای میزنم برادر 1200 روبل اوشی جان شهر رقم 3 11 رقم 4 10 رقم 5 21 رقم 6 21 رقم 7 10 رقم 1 21 و رقم 2 10. برادر 3 تا 21 5 6 1 رقم 1 5 6 برادر 21 و 21 وره کدگم خوشمندی وره باشه محرمت بدروی برادر اکای لکوس جون وره بله بله اکا جون وره اکای لکوس میدروی اکا وره خوشمندی وره محرمت برادر بدروی شیروی نه خوشمندی وره محرمت شیروی نه خوشمندی وره محرمت ای چه میکشی ای رقم 6 اکا جون ای رقم 6 شیر بچه برادر نباشه کارتر هم میکشم کدوم میزنه اوشی جون تون شوکو رقم 6 میکشم 3 رقم دار کدوم میزنه 1200 بود اوشی جون تون شو کش تمام گاب نیست اکا جون میکشم چه کدوم میزنه اوشی جون شو شش یک پنج شش یک پنج شش یک پنج یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده یازده دوازده اوکی ما خیلی برادران خوندگی ویوش رقم 6 20 رقم 1 11 تا رقم 5 22 تا 5 و 22 شچوا رقم 5 و 22 شوا که توی جان روشی جان شوا که جان برادر پافتور شیروی نار پاست پاس پافتور پاست پاس شیروی نار می نویسیم که توی جان 2 3 5 پاس برا تمام گاب نیست که جان رحمه داره دستگی در که سوزین رحمه داره دستگی در که جان رقم 4 6 7 خلیه برادرو 4 6 7 خلیه شیروی نه خوشمندای بزرگار مرمه باشه مرمه خوشمندا مرمت برادرو گیر اکای بخا جون شما دی اکای بخا اکای با جون اکای شیف جون یک دکا اخته اکای شیف جون رقم یک اخته اکا جون اکای بخا پیش اخته دکای بای نویسته اکای آخه اکای شیف جون پیش اخته دکای بخا نویسته باشه اکای زنده باشه اکای توی جون برادرها چک اکای بخا بیا کارتا رو بکشیم شیروی نه چک اکای بخا که بخا جون اینجا اکا
آمد کن. رافضو ولی اکای بخا جان دست مینوس کنم اکا اکای بخا دست مینوس کنم اکا جان یو چکار کنم نشه اکا ولی اما اگه از رو بود اگر مینوس کنم مینوس کنم برادر رو رقم 5 ضریب در 6 میرم بازی کنم با مینوس کنم اما رقم اگه تمام گاب نیست اکا جان بازی که رقم اگه نیم اکای توی جون رقم دست 5 2 400 داره اکای شیف رقم 1 200 داره اکای بخیر 4 6 7 400 روبل داری کدام میزنم برادر رو 1200 روبل باشی جان شاشه اینا رقم 6 11 رقم 7 12 رقم 1 20 2 10 3 10 رقم 4 11 و رقم 5 22 5 و 22 شود رقم 5 و 22 شود یک کارتای نام برادر پافتور شروع نه پافتور پاست شروع نه پافتور برادر پاستور پاست شه بچه اکی بخا جان چه کن پارتا که دسته دیگه اکی بخا جان تمام اکم باشه اکا زنده باشه اکای توی جون باشه اکا زنده باشه اکای توی جون باشه چرا رفت شایسته آزی میبینیم شه اکا جون آمادگی اکا اکای توی جون 205 3 داری اکای شیف رقم 1 نولم اکای بخیر رقم 4 6 7 400 روبل داری رقم 6 کارتا بکشم برادر رو رقم 6 کارتا بکشم برادر کدای میزنم شروع نه روش جون شوا 1200 روبل 6 10 تا 7 20 تا 1 21 2 22 3 11 4 22 و رقم 5 20 رقم 4 و 2 وره برادر رقم 2 و 4 وره شروع نر خوشمندی ورد مرمت برادر می نویسیم خوشمندی ورد مرمت شروع نر خوشمندی ورد مرمت برادر خوشمندی ورد هسته شروع نر اکای شیف جون ورد میدروی اکا کفون شاید چکنه میدروی چکنه دروی می کفونیم شه اکا
نمیدونم اکای شیف رقم یک میگه. شروع نان خوشمندی ورد مرامد برادرو. خوشمندی ورد مرامد شروع نان. خوشمندی ورد مرامد برادرو. خوشمندی ورد مرامد شروع نان. رقم 4 کارتکش میشه شیر بچو. اکای شیف جون پول پارتا اکا جون سر از شایسته بگل کارتا را اکا میکشه. هدی برم کارتون کش تمام اکا 4 اوه ناره خیر با خجون ناری ده که چور یک دو چور یک دو چور یک دو یک دو سه چور پنج شش هفت هشت نه ده یازده دوازده که توی جون اخرم دید دوباره بود سه از داری اکی شیف رقم یک دوباره دروباری نولیم اکی باخر رقم چور دوباره دروباری خوب دوباره بود 400 روبل داری کدای میزنه برادر از او 600 روبل او شود چور 12 رقم یک سی تا برادر و رقم 2 21 رقم 1 و 30 تا برادر رقم 1 و 30 شروع نه اوشی جان شود هفتور اکی بخب هفتورای اکی وجون هفتوری اکی جون اکی شیف جون پول خاطر میشه اکی جون اکی توی جون 2400 اکی بخب جون دستار بول مینوز میشیم با اکی نه اکی شیف دیگه اویت اکی بو اکی بخب جون دستار بول مینوزیم اکی با رقم 1 زد برادر رقم 2 کارتکش شروع نه میدونم گرم نیست کم اکی توجیه رقم 2 3 5 خطی 2 400 دوری اکی شیف رقم 1 خطی 1000 دوری اکی باخر رقم 4 6 7 خطی 0 0 کدا میزنه برادر 1200 روبل اوشی جان شود 2 10 تا 3 11 4 10 رقم 5 11 رقم 6 22 رقم 7 10 و رقم 1 21 رقم 6 و 22 اوشی جون شد رقم 6 رقم 6 اوشی جون شد جون هفتو که تو جون رقم 2 3 5 800 دوری اکی شیف رقم 1 800 روبل دوری اکی باخر رقم 4 6 7 داشتی و زیاد دقیقه برادرها که اکی شیف جون اکی تو جون رقم 2 3 5 800 دوری اکی شیف
رقم یک 600 روبل داری اکای بخیر رقم 467 400 روبل داری اکای شیف جان وقت 100 روبل اکای 20 حساب کنم اکای شیف جان گاب نیست حاضر میدونم اوشی جان شما برادرو رقم 7 کارت اکای شیروی نه 7 میرم 7 کده میدونم برادر اوشی جان شما رقم 7 20 رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 11 رقم 4 11 رقم 5 12 رقم 6 22 6 و 22 اوشا برادرو رقم 6 و 22 اوش میگیم برادرو رقم 6 و 22 اوش جان چهار یک لیچ همون گرم نیست تا یک لیچ باشه یک لیچ بکشیم رقم 7 کارت کشه برادرم اکای توجون رقم 235 1200 داری اکای شیف رقم 1 400 داری اکای بخیر رقم 467 1000 روبل داری رقم 7 12 1 21 2 21 3 10 4 11 5 11 و رقم 6 10 یک ده برادر و وارای از تانی رقم جمع کرده میگیریم شروع نه یک ده وارای برادر خوشمندی وار مرحمت شروع نه رقم ده اکای توی جان رقم یک اکای شفر اکای بخا وار مدرول اکای توی جون اکای بخا وار مدرول اکا شش گیر شش اکای بخا مرادر خوشمند نیست کارتر رقم 2 میکشم شروع نه کارتر رقم 2 میکشم 8 نفر مرادر خوشمندی وار نیست شروع نه او میگه ای نعرت بینم اکای بخا یا نموتن نیست مجرور دارو یک ده بعدش وارده شش وارد بمات کدی چی چی معلومه همون طبیعی اون طبیعی اومد پچ کنی ناو برکو ناو برلی اخوان رقم 2 کارتکش برادرو که توی جون 5 باره بگیره اکا که توی جون 5 بگی اکا برادر 5 گرفتیم تا رقم باره برو اکا جون که توی جون
پنج اکای توی جون ورد رو مگه برادر یک دو پنج شش ده کارت را میکشم یک دو پنج شش چندی برای 600 روبلی اکای سوزن تینجین 600 روبلی اکا جون خوشمندی برای باشیم آراما دقیقه مالی بوزی زوره برادر دوره اکای سمیر جون برای پس کرو چه اکا جون خوشمندو و رحمت برادرو خوشمندو و رحمت کفون شد اکای سوزن تینجین میدروی اکا اکای سوزن تینجین میدروی اکا جون نداره اکا کارتر هم بکشم اکای سوزن تینجین اکای اتفیل مونتی اکا جون این مردم اکای قدر مردمش داد دونه تمارکی بوزی داره اکا سرک نیم بوزی دیستا برون تیم شش درو شش قش دور اکا شش اکا ورد رو ورگی اکا یک دو پنج شش سه چور هفت کدومشه میگیری اکا جون سه چور هفت کدومشه میگیری اکا اکای سوزن تینجین اکا کدومشه میگیری رقمی سه چور هفت سه اکای سوزن تینجین برادر چور هفته خویشمند است چور هفته که میپشونم از تالی رقم دا کارتر را بکشیم شروع اینا اکای سوزن تینجین چه گون پارتو اکا سرازه 600 رو سرازه پارتو اکا جون اینجا ده جمله جمله همه چی شد ها چه زیاد تمام اکا جون رقمی سه محکم اینه برادرو همین رقم دا میکشیم قدم میزنه او شود گاب نیست اکا جون گاب نیست شیرینا هیچ گاب نه اکا میشیخین کنو برادر رقم دو کارت اکا شاید رقم یک دو سه چور پنج شش هفت هشت نه کارت پشکای تگیده میسته برادرو فکر اکای توی جون رقم دو دوار بود پنج دوار دوره 600 رو داری اکای شف یک دوار بود اکا جون 400 داری اکای بخیر رقم 6 دوار داری 400 رو داری اکا جون کدام میدونه برادر 2200 رو اوشی جون شد شروع نار ای رقم دو میرم دو 20 تا 5 10 تا رقم 6 21 تا و رقم 7 11 تا و رقم 1 11 تا رقم 6 و 21 گوش شوا رقم 6 و 21 گوش جون شوا رقم 6 دا برادر اوش میگیم رقم 6 دا اوش میگیم برادر اکای با خجون وقتی که اختیاکا اوشی جون چوا اکا جون برادرها 2200 اکای با خجون اوشی جون چوا هفتور تو هفتور شیرای نه اکای با خب هفتور اکای و جو هم ده باشه اکای بنایست اکای چند خاله اکای سایم تبارف اکای سایمومین تبارف اکای جون توزی اکای جون کنی پافتورا اکای بنایستند چه تا پافتنگ اکای خالیش هم نگیرم تا اکای توی جون پافتوری اکای شیف اکای توی جون پافتور 235 اکای شیف جون پافتوری بفکرم اکای شیف چکار همه پرتین برادرو
چکر همه پرتیم آقای برادرو اکای و جون اکای سایمومین اکا جون خوشمان باشه اکا چک پافتمون اکا چک پافتمون اکا اکای خودشون بگیریم تا که بخمون 200 2000 او میمونه برادر رقم 6 زد رقم 7 کارت کشد که توی جون رقم 205 نول مکه شیف رقم 1 200 دوری اکی باخر رقم 4 6 7 2000 روبل دوری برادر کدوی میزنه 1200 روبل اوش جان شای رقم 7 میریم 7 21 رقم 1 11 رقم 2 11 رقم 3 11 رقم 4 12 رقم 5 20 و رقم 6 20 رقم 7 و 21 برادر اوش جان شد دیگه 21 نیست شروع نه رقم 7 و 21 اوش جان شود که بخجون که توی جون پافتوری اکا که توی جون که توی جون پافتوری اکا جون که بخا 200 چمینوس کنم اکا جون 200 چمینوس کنم 2400 میمونه اکا توی جون پافتوری اکا اکای تورجون پافتوری رقم 1 هم پافتور میگیریم برای پول داره اکای تورجون حضور احمد برای دستگیری دکم برادرو 10 نفر رقم 2 3 5 خلیه 10 نفر برادرو شروع نر خوشمانده مرحمت برادرو خوشمانده مرحمت شروع نر نقش کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمانده مرحمت برادرو 2 3 اکای سایمومین میگه کو 2 3 اکای سایمومین اکا جون چک کارت مرحمت یا رقم 5 برادرو یا رقم 5 است خوشمان برادرو می نویسیم برادرو یا رقم 5 است خوشمان شروع نه یا رقم 5 برادرو خوشمان است شروع نه رو می نویسیم یا رقم 5 برادرو یا رقم ده حرکت میکنیم شروع نه می نویسیم برادرو خوشماندود مرحمت یک کنگیر شد یک کن رقم 5 در اکای سایمون اکای بخدا میگیریم شد اکای بخجون از او رحمت برای دستگیری اکای سایمومین اکای جون چه کن کارتو اکا تای سایمومین جون همه جای اکا جون تای سایمومین همه جای اکا
دو سه خله برادر اکا سعیم اینجا همجا باشه اکا یون چک اسراد پارتو اکا دو سه خله شیروی نه خواهش ما باشم نویستان بگیریم برادر برای که وقت زیاد نمیگیریم شیروی نه جدت نمیکنیم خواهش مندم مرحمت دو سه شیروی نه رقم دو سه برادر دو سه شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادر خواهشمندم مرحمت شیروی نر خواهشمندم مرحمت رقم دو سه شیروی نر خلی از 6 نفره اکای شیف یک دوست نمیگه کو 400 ایما کاش 400 رو قرضو میشه اکای شیف جان اکای شیف برادرها کارت ها زیاد خیر رقم چند میکشیدم باید اکای بخجون کارت رقم چند میکشیدم اکا 7 رقم 7 که باشه تمام اکا جون رقم 7 میریم 7 1 2 3 4 5 16 اکای شیف رقم 1 2 3 4 سال می‌نویسیم اکای بخیر رقم 4 6 7 5 2200 روبل داری اکا جون کدای میزنم برادرها اوشکی جون شوه 1200 7 22 1 22 2 22 4 3 20 4 10 5 20 6 20 سه رقم وره برادرها خوشمندی میبارم مرحمت بدرو برادرها خوشمندی بارم مرحمت کفون شد تمام برادرها میکفونه مگنی رقم 1 کارتکش میشود شروع نه 1 کارتکش میشود برادرها خوشمندی باره باشه می نویسیم شروع نه خوشمندی باره باشه می نویسیم یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده یازده دوازده کارت پوشیده جمع است برادر کدام میزنم اما 1200 روبل آشی جان شوه رقم 5 آخر رقم 1 20 تا رقم 2 10 تا و رقم 7 10 تا رقم 1 با 20 آشی جان شوه رقم 1 اکای شیف جان آشی جان چواکا جان با 20
هفتاد پفتار میریم برادر، هفتاد پفتار میریم شروع شدت نمیکنیم. هفتاد پفتار میریم برادر، هفتاد پنج پست تمام، هفتاد پنج پست چهار شش هفت. اکای شیف جون یک دو سه پفتار اکا جون اکای شیف اکای شیف جون همیجا اکا اکای شیف جون همیجا باشه اکا جون. پفتار گرفتگیم رقم پنج خالیه برادرو، پنج خالیه شروع نه. خواهشمندی رقم پنج مرحمت، خواهشمندی رقم پنج مرحمت برادرو. چی شد؟ اکای شیف جون خود زدی اکا جون. 1200 روبل شباتر 400 روبل تامینوس کردم اکا جون. سه رقم تامینوس کردم 200 روبل میمونه اکا جون. اکای شیف 400 پرتم نه اکای شیف جون، نه پرتو اکا جون. 400 روبل تا اکا مینوس کردم میگم اکا جون. رقمات مینوس کردم با 200 روبل دیگه پول داره اکا. رقم پنج خالیه برادر، رقم پنج خالیه شروع نه. خواهشمنده رقم پنج مرحمت، 6 نفر برادر. خواهشمند رقم پنج مرحمت، رقم پنج ده خواهشمند است شروع نه. رقم پنج ده است خواهشمند برادر. یک دو رقم سه شان نگیرم اکا جون. این رقم سه شان خالی من بخیر برادر. رقم سه خالیه، سه و پنج. رقم سه و پنج خالیه برادر. خواهشمند رقم سه و پنج مرحمت. خواهشمند رقم سه و پنج مرحمت برادر. خواهشمند رقم سه و پنج مرحمت شروع نر می نویسیم. خواهشمندان مرحمت برادر سه و پنج خالیه شروع نر. 6 نفریم، سه و پنج خالیه. خواهشمندان مرحمت برادر رقم سه و پنج دسته خواهشمند شروع نر. رقم سه و پنج ده خواهشمند است برادر. بگیم ده هر دشا بگیرم اکا شیف جون، هر دشا بگیرم اکا جون. اکا شیف هر دشا بگیرم اکا. پولدارم ولی اکا پولد نو میشم اکا شیف جون. نو میشم اکا جون. خدا رقم دو کرد اکا شای برادر. رقم دو میرم. اکا شیف رقم یک دو سه پنج نولم اکا بخیر رقم 4 6 7 1600 روبل دور اکا جون. خدا میدونه برادر 1200 روبل اوشی جون شوه. رقم دو میکشم. رقم دو 12 3 20 4 10. رقم پنج 21. رقم 6 11. رقم 7 20.
و رقم 1 11. رقم 5 و 21. رقم 5 اکای شیف جان اوشی جان و چواکا جان با 21 1200 روبل اکا اوشی جان و چوا. همین رقم ها برادر پفتور باشه. همین رقم ها پفتور رفتن میگیریم اجداد نمیکنیم شیروی نه اکای با خجام پفتور میگه برادر اکای شیف جان پفتوری اکا اکای شیف یا عطفت اکا جان پفتور باشه رفتن گیم اکای اجداد نکنیم بوزی را ما نکنیم. اکای شیف جان یکی قفوه چی اکا هیچ که نیست. اینه اکا شما اکا ازداش بوزی که رسته اکا جان خیلی اگون که از دور اکا دا بافتا کاران میگیم خوش کاران میگیم شده اگون رقمی تیم شده. اکای شیف اوکی همون گرمش اکا رقم 506 کارت اکا شده برادر رقم 6 کارت اکا شده نه رقم 6 میریم 6 7 اکای شیف رقم 1 3 5 400 داری اکای باخر رقم 4 6 7 1000 روبل داری کدام میزنه برادر رو 1200 روبل اوشی جان شوه. رقم 6 20 تا رقم 7 10 تا رقم 1 11 رقم 2 22 رقم 3 10 رقم 4 20 و رقم 5 12 2 با 22 شواتا رقم 2 اکای شیف اوشی جان و چواکا جان 1200 روبلیگا بالای 400 روبل پوش برادر پفتور پفتور اکای با همون پفتور میگه اکای با همون پفتور میگه چرا اینا که شیف جان پفتوری اکما که شیف اوکی اون گاب نیست اکا جان اوشی چواکم برای دستگیر در بول اما رقم 2 زیگه برادر 3 کارتکش می شود. اکای شیف رقم 1 3 5 800 داری اکای باخر رقم 4 6 7 400 روبل داری کدام میزنه برادر 1200 روبل اوشی جان شوه. رقم 3 21 تا رقم 4 20 تا رقم 5 20 تا رقم 6 23 تا رقم 7 10 تا رقم 1 21 تا و رقم 2 11 تا 6 و 23 او شوه. رقم 6 و 23 او شوه. رقم 6 اکای با خجون 1200 روبل اوشی جون و چواکا جون اکای شیف جون گونه است اکا پفتوری اکا جون اکای شیف که بخیر اوشی جون شو اکای شیف جون پفتور گیرم اکا جون اکای شیف
که شیف جون یا فیلم تو اکا جون. اوکی که با خجون پافتور گرفتگیم تا اکا. خیلی رقمه گیرم کسی جان تمام. خیلی یا رقمه گیریم کسی جان تمام. خیلی بگیرم فرق ندارم ادا اکای شیف جون اکای وای جون اکای شیف. فرق نداره اکا جون چخه معقوله اکا جون. کاغذ نیم خیلی گرفتن تو میگیرم. دو کس بودم و کس بدیم و پافتور. اکای شیف همین رقمو رفتن گیرم اکا. اکای شیف همین رقمو رفتن گیرم اکا جون. که شیف جون رفتن گیرم هم خیلی که تمام اگر این رفتن میگیم برادرو رقم 6 با 23 دقیقه رقم 7 کارتکش شیرینا. مکه شیف رقم 1 3 5 9 مکه بخیر رقم 4 6 7 1000 روبل داری کدای میزنم برادرو اوش جان شما 1200 7 10 تا 1 10 تا 2 20 تا 3 22 4 22 5 20 و رقم 6 20 3 و 4 برادرو ورایه شروع نه رقم 3 و 4 ور خودش من باشم می نویسیم برادرو رقم 3 و 4 ور کرده شروع نه 3 و 4 ور هسته خودش من کفون شد تمام می کفونیم شد اگر یکایش که نباشه می کفونیم شد اگر بخیر جون. نه رقم 4 کارتکش میشه برادرو رقم 4 کارتکش برادرو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 کدام میزنه اما 1200 روبل اوش جان شوا رقم 4 رفته 4 21 و رقم 3 21 3 و 4 21 یه بار دیگه میرم برادرو رقم 3 دو کارتکش میشه شروع نه 3 دو کارتکش رقم 3 میدم کجا میدانه و شیدون شود برادرها خوشمندی ور هسته شروع نه خوشمندی ور هست برادرها نباشه برادر کارتر همه کشیمش درد نمیکنیم شیروی نه که علی شیر 4 وره میگه که علی شیر جون 3 و 4 اکا وره که اگر شکر گجو 4 میدونه اکا جون 1 2 5 6 7 خولیه رقم سینه 1 2 5 6 7 خولیه اکا جون خویش من باشی بود رو 600 روبله اکا وره
که علیشیر جون برادر یک نفر کانتر 18 میکنیم، یک نفر دیگه میدر اومده کانتر ویگشتون زیاد میشه. شروع نه اوکی اوز میپرتم تمام پرتش اکا جون 5 بگی میگه 5 وارا 5 وارا برادر رو گرفتیم اکا علیشیر جون چکتا سر از پرتو میکشیم کارتا رو برابر رقم 3 4 5 3 4 5 3 4 5 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا 12 4 تا کشیدیم بیشتر کن رقم 3 4 تا کشیدیم ای سلام نمیتونم ای ساکن شو حساب میکشیم برادر برای که در رقم 3 4 رقم رفته برادر حساب میکشیم رقم 3 5 3 4 5 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 کدو میزنم برادر 1200 روبل اوشی جان شوا 1600 روبل اوشی جان شوا رقم 3 20 تا رقم 4 22 تا برادر رقم 5 21 تا رقم 4 با 22 اوشی جان شوا شروع نه رقم 4 با 22 اکای بخجان اکای بخجان 1600 روبل اکجان اوشی جان شوا اکجان 70 4 5 نه 4 6 7 اکای و جون اکای شیف جون خودت میمونی اکای شیف جون اکای شیف خودت میمونی اکای جون اکای علیشیر جون میدرو اکای بوزی پرسته میدرو اکای جون پست می نویسیم برادرو شیروی نر خوشمندود مرحمت برادرو خوشمندود مرحمت شیروی نر خوشمندود مرحمت برادرو می نویسیم شیروی نر خوشمندود مرحمت برادرو خوشمندو حرکت میکنیم شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو شیروی نر خوشمندود مرحمت برادرو شیروی نر خوشمندود مرحمت شیروی نر خوشمندو حرکت میکنیم برادرو 5 نفریم شیروی نر خوشمندو مرحمت او میگه اکای بخیر نریده اکا می نویسیم برادرو اکای بخجان پول رفت اکام دا اکا ستا پول رفت
که بخا 600 رو دیگه دوری اکا جان 3 رقم تا اکا جان مینوس کنیم 0 میشه که بخا می نویسیم خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو مرحمت چرا نه چرا نه خویشمندو مرحمت چرا نه خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو مرحمت خویشمندو حرکت میکنیم برادرو می نویسیم 6 نفریم چرا نه 6 نفریم برادرو خویشمندو حرکت میکنیم شیف جون پس میگه برادر کو چرا نه خویشمندو مرحمت 6 نفریم برادرو 6 نفریم خویشمندو مرحمت چرا نه 6 نفریم برادرو خویشمندو مرحمت رقمو خالیه برادرو رقمو خالیه چرا نه همین جمعه رقم سه سومی میزنه بخا ایده گوزو کنیم برای جون اکا بخا جون 3000 میزنه میگه اکا اکا بخا جون 3 سومی میزنه میگه اکا نمایده کده میریم نره می نویسیم برادرو 6 نفریم شیروی نه رقم 1 2 3 5 خالیه برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نه خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نه شیروی نه خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نه شیروی نه خویشمندو مرحمت خویشمندو حرکت میکنیم برادرو شیروی نر خویشمندو مرحمت خویشمندو حرکت میکنیم برادرو 5 نفریم شیروی نر شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شیروی نر 5 نفریم نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو مرحمت 3 اکای سوروجون میگه کو رقم 3 اکای سوروجون شما ده اکای سوروجون چکور همه پرتیم برادرو
نرسیم برادر و خویشمند و مرحمت شیروی نه. که سروب جان چه مون پرتی اکم؟ شیروی نه خویشمند و مرحمت برادر و خویشمند و مرحمت شیروی نه. خویشمند و مرحمت برادر و یه حرکت میکنیم شیروی نه. نکه شهزو جون دیما میگه که شهزو جون رقم ده شما دکه نرفسیم برادر و خویشمند و مرحمت شیروی نه. خویشمند و مرحمت پرت کن دسته روز میبینیم شرکت سروب جون روز میبینیم اکم اکه شهزو جون اکا جان چه کنید پرده اکا اکه کی جون اکه سروب جون اکا نور پرته اکا اکه سروب اکا نور پرته اکا جون یا هوی گو اکا اکه سروب جون اکا نور پرته اکا اکه سروب جون اکا نور پرته اکا جون یا هوی گو اکا اکه شهزو جون چکم پرتو اکا رقم یک پنج خولی برادرو رقم یک پنج خولی شیروی نه. رقم یک پنج خولی برادر و خویشمند و مرحمت رقم یک پنج خولی ایمان بوزی نکدیستم ایمان بوزی نکدیستم اگر شهزو جان رقم دیره گفتی اگر جان رقم دیره گرفتیم تا پول میپر که اگر پروسته اگر جان پول میپر تو فکر شهزو جان خویشمند و مرحمت یک پنج شیروی نه. خویشمندی رقم یک پنج مرحمت برادرو در همین نمره پرت یکم تمام اکجون اگه تمام هم دو شاگه تمام اکجون رکی استور تمام اکجون چک دواسه پرت اکه سروب جون یا دواسه اکه چک پرت اکجون برای کی استور یک کانت اک دل میبرم بگی اکه رقم درا اکه شهزو جون گرفتگیم تا اکجون رقم ده اخته چک مو پرت اکم اکه سروب جون چک دواسه پرت اکجون برای کی استور کام اکه دل میبرم اکجون اکه شهزو جون چک پرتو اکه جون گرفتگیم برادر رقم یک پنج هسته خویشمند شیروی نه رقم یک پنج خویشمند هسته برادر رو می نویسیم
که دستم رقم 2 پست اگر اکا رقم 1 2 5 خلیه برادرو رقم 1 2 5 خلیه شروینه خوشمند رقم 1 2 5 مرحمت اکای برجون اکای سروجون چک شده واتساپ پرتاکا جون رقم 1 2 5 خلیه برادرو خوشمند و مرحمت رقم 1 2 5 خلیه برادرو خوشمند و مرحمت شروینه یا دستگیری میکنیم برادرو 3 رقم دیگه مونده خوشمند و مرحمت اکا چک شده واتساپ اکای پرتاکا اکای برجون که سروجون چک شده در واتساپ پرتاکا جون برادران بنویسیم رقم 1 2 5 خلیه شروینه نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینه خوشمند و مرحمت برادران خوشمند و مرحمت شروینه یا دستگیری میکنیم برادران بنویسیم یا دستگیری میکنیم شروینه نه اکش جون موزی به پول اینجا کام نه اکش جون موزی با پول اکش جون 200 روبل اکش نرخ کارت اکش جون 200 روبل نرخ کارتش ویگریشش 1200 اکش موزی پلاکی اکش جون برادران خوشمند و مرحمت شروینه خوشمند و مرحمت 6 نفر رقم 1 2 5 خلیه برادران رقم 1 2 5 خلیه شروینه یا دستگیری میکنیم 3 رقم دیگه مونده برادران میگیریم کارت را میکشیم خوشمند و مرحمت برادران خوشمند و مرحمت خوشمند و حرکت کنیم برادران مینویسیم شروینه رقم 1 2 5 خلیه 7 نفر شدیم برادران 7 نفر رقم 1 2 5 خلیه شروینه خوشمند و مرحمت برادران 7 نفر شروینه 7 نفر رقم 1 2 5 خلیه برادران نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینه خوشمند و مرحمت رقم 1 2 5 خلیه شروینه خوشمند و مرحمت برادران خوشمند و مرحمت اکما کور میرم اکای سوروب جون پارت کم اومد اکای سوروب جون اومد اکا اومدگی اکای سوروب جون شروینه خوشمند و مرحمت برادران خوشمند و مرحمت برادران حرکت بکنیم اوکی گاب نیست اکا جون گاب نیست 6 نفر برادران خوشمند و مرحمت 6 نفر خوشمند و مرحمت برادران نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینه 6 نفر خوشمند و مرحمت برادران
خواهشمندم مرحمت برادر نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 چرا نه 5 گیر اکا 5 اکا این اکای سروب جون 5 میگه اکای سروب جون 200 دیگه میپرتیم اکا جون چکشم در واتساپ پرتو یکو می‌نویسیم برادر خواهشمندم مرحمت چرا نه اوکی گپ نیست اکا جون رقم یک دو خولیه برادر رقم یک دو خولیه چرا نه یک دو خولیه برادر خواهشمندم مرحمت رقم یک دو خولیه برادر رقم یک دو خولیه برادر رقم یک دو خولیه شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر رو می نویسیم شیروی نر خواهشمندو حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم رقم یک دو خولیه برادر رو خواهشمندو مرحمت رقم یک دو خولیه شیروی نر شیروی نر خواهشمندو مرحمت 6 نفر رقم یک دو خولیه 6 نفر برادر رقم یک دو خولیه شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر رقم یک دو خولیه شیروی نر یاد دستگیری میکنیم برادر رو یاد دستگیری میکنیم شیروی نر رقم یک دو خولیه برادر رو خواهشمندو مرحمت خواهشمندو حرکت میکنیم برادر رو بنویسیم شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر رو رقم یک دو خولیه شیروی نر نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 شیروی نر خواهشمندو حرکت میکنیم بنویسیم برادر رو شیروی نر خواهشمندو مرحمت که شهزاد جون شما دیگه بار دیگه با شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر رو 6 نفرم شیروی نر 6 نفرم خواهشمندو مرحمت یک دو اکای فایز میگفته که برادر رو اکای فایز جامون یک دو میگفته برادر رو چک اکای فایز بیا کارتر هم میکشیم شیروی نر اکای فایز جون یک دو را گرفتیم ترکه جون چک تا پارتو شیری نر اکای فایز چکشم در واتساپ پارتوی برادر التیموس چکشم در واتساپ پارتوی شیروی نر اکای سوروب جون همیجه اکای سوروب جون اکای سوروب همیجه اکای سوروب جون
دسته دیگه میپرتیم اکای سورو. اکای سورو جون دسته دیگه پرت اکا بویه سر میکنیم اکا جون. چک دام ده اکا. اکای بخا. اکای بخا افیر دستی اکا. اکای بخا. اومد. باز میبینیم شا اکا جون. اکای سورو جون حرکت که اکا جون. اکای فایز جون اکا جون در واتساپ چک پرت اکا. اکای سورو جون. آقا اکای فایز جون اکا چک در واتساپ پرتو. پنجاه سه 35 اکای فایز جون چک در واتساپ پرتو اکا جون. یک دو اکای فایز. اکای بخا نول. اکای بخا جون بوزی سر شد اکا جون. نبو اکا بوزی سر شد. اومد اکای فایز جون اومد اگه چک اکای فایز. چک اکای سورو جون دسته رو دیگه برادر رو بیا کارتر میکشیم شیروی نه. اکای سورو جون دسته دیگه پارت ماست رازه اکا کارتر بکشیم کده میزنه او ششه. اکای بخا جون کمام را خواهم نوزده بود اکای بخا. اکای بخا نه کدام رقم 14 بود اکا. رقم 6 رقم 4 نه اکا. اون خیلی بوزی باره نشد باره اخوال گرفتی. رقم 4 بفکرم. اکای بخا خب رقم 5 کارتکش میشه شیروی نه. خب 4 حالا که اکا خیلی باره اکا باره شکا باره خیلی گرفتی رقم 4 باشه. چک اکای سورو جون. اکای سورو چک دوم اکا جون. اومد اکا. اکای بخا رقم 4 6 7 0 و اکای سورو رقم 3 5 0 و اکای فایز 1 2 0 برادر ای همه کسان 0 با 0 کدو میزنه اوشی جون شوا 1 2 3 خوندم ادا کدو میزنه شیروی نه 1200 روبل اوشی جون شوا رقم 5 11 تا رقم 6 21 تا رقم 7 22 تا رقم 1 20 تا 2 20 تا 3 20 تا و رقم 4 20 تا رقم 7 و 22 برادرو اکای بخا اوش چوا 7 و 22 شوا پفتور برادرو 4 6 7 اکای فایز جون اکای سورو جون پفتوری اکا بنویسی اکای فایز اکای سورو اکای فایز جون اکای سورو جون پفتور باشه بنویسی اکا جداد نکنیم شروع نه. بنویسیم برادرو رقم 1 2 3 5 پارت گفتم آخه اکا بوزی گذاشت اکای سورو جون بوزی گذاشت اکا میرم اکا اومد چکد اکا اعلان کردم اکا با ما رقم 1 2 3 5 کلیه شوی نه نرخ کارت 200 روبل بگیریش
1200 شروینا. خوشمندم مرحمت برادر خوشمندم مرحمت شروینا. خوشمندم مرحمت برادر خوشمندم مرحمت شروینا. هیچ کنه سکولش نموشن دارو. نمیدونم اکه بخیر جون میدونم اکس ممکن بو. خوشمندم مرحمت. نمازم نماز خوندم در حق دعا کردم در جمعه. زنده باشه اکه بخیر جون زنده باشه اکه جون. زنده باشه اکه دیدم تا اکه سراب ریکه اکه دیدم تا نماز ما خونده اکه جون. چرای نه خوشمندم مرحمت. خوشمنده حرکت میکنیم برادرها. چرای نه خوشمنده مرحمت. 1 2 3 5 خالیه. رقم 1 2 3 5 خالیه چرای نه. اکه ممکنه خودت بسنجی خودت بسنجی. اکه شاکر به پول اکه جون. اکه شازده جون اکه جون به پول اکه جون پیچ میگن کارت کشیده نمیتونم اکه. برای که اکه جون مردم جا اکه پول کدی بوش کردیسن اکه جون. نمیدونم اکه اگر تو مشکلی اکه جون به فکر اکه خفو که اکه جون کارت کشیدگی اکه بین شه اکه جون اینجا کارت کشیدگی معلومه. بین اکه روی اکه جون میفهمی شه. خوشمندم مرحمت چیروی نه. خوشمندم مرحمت. خوشمنده حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم شیروی نه. خوشمنده حرکت میکنیم 6 نفریم برادر رو. شیروی نه خوشمنده مرحمت برادر رو می نویسیم شیروی نه. خوشمنده مرحمت. خوشمنده حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم شیروی نه. خوشمنده حرکت میکنیم برادر رو. آخیره کانال یوتیوب میدال میگیریم چی برد. همه خیلی چی اکه بخیر جون خیلی میدال رو میگیره اکه. نه اکه بوزی چی خیلی اکه جون که کدوم ریس میکنه اکه جون اوش میشه کدوم ریس میکنه اوشی جون شده شد. اکه بخیر جون.
شیرای نر خواهشمندو مرحمت برادرو. خدا. شیرای نر خواهشمندو مرحمت برادرو. خواهشمندو مرحمت شیرای نر. خواهشمندو حرکت بکنیم برادرو می نویسیم شیرای نر. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت بکنیم برادرو می نویسیم نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200. شیرای نر خواهشمندو مرحمت. اکا باشی زنده باشه اکا جون اکای بخا جون. خواهشمندو مرحمت برادرو. خواهشمندو مرحمت شیرای نر. یا دستگیری میکنیم برادرو. شیرای نر خواهشمندو مرحمت برادرو نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200 شیرای نر. خواهشمندو مرحمت برادرو حرکت میکنیم. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو مرحمت برادرو. شیرای نر خواهشمندو مرحمت. اکا هیچ کس نیست اکا جان. اکا جان هیچ کس نیست. کو اکا جان. ولی اکای شهزاد جان اکا جان جمعش نمردم. اکا جان بو بوزی دوام افتان نگیره. اکا جان بوزی رفتان نگیره. شیرای نر خواهشمندو مرحمت برادرو. خواهشمندو مرحمت. شیرای نر خواهشمندو مرحمت برادرو نرخ کرده 200 روبل ویگلیش 1200. شیرای نر خواهشمندو مرحمت برادرو. شیرای نر خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم. خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیرای نر خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندو حرکت میکنیم می نویسیم شیرای نر.
شروع نر خویشمند و مرحمت برادرو. خویشمند و مرحمت شروع نر نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. خویشمند و مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شروع نر. خویشمند و مرحمت. شروع نر خویشمند و مرحمت برادرو خویشمند و مرحمت. خویشمند و حرکت میکنیم شروع نر. پاس کن چیکار هیچ که نیست باجان چیکار هیچ که نیست گاب نیست اکا چیکار مخلوق اکا بخا جان. شروع نر خویشمند و مرحمت برادرو خویشمند و مرحمت شروع نر نرخ کارت 200 روبل ادام شد هی بگو تمام اکا بخا جان تمام اکا ادام شد هی دیگه مکا. برادرو خویشمند و مرحمت رقم ها همش خالی شروع نر خویشمند و مرحمت 6 نفریم برادرو. لاکت کوبا تمام اکا در واتساپ نمرات مشارکه رو میکنم شما. روز اکا رو ایش میکنم برادرو خویشمند و مرحمت شروع نر در واتساپ بنویس اکا بایجون اکا بخا جون. خویشمند و مرحمت برادرو خویشمند و مرحمت شروع نر. خویشمند و حرکت میکنیم برادرو نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. خویشمند و مرحمت برادرو می نویسیم شروع نر خویشمند و مرحمت. شروع نر خویشمند و مرحمت برادرو می نویسیم شروع نر خویشمند و حرکت میکنیم برادرو. خویشمند و مرحمت برادرو خویشمند و مرحمت شروع نر نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر. شروع نر خویشمند و مرحمت. خویشمند و حرکت میکنیم شروع نر نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خویشمند و مرحمت برادرو خویشمند و مرحمت رقم خالی شروع نر. خویشمند و مرحمت.
شیرای نر خویشمندو مرامت برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خویشمندو مرامت. خویشمندو مرامت برادرو. شیرای نر خویشمندو مرامت. شیرای نر خویشمندو حرکت میکنیم. اکای زفروج و علیکم سلام. سلام علیکم اکای زفروج جان، خوش آمدید. 36 بگید. 36 اکای زفروج و برادرو می نویسیم. شیرای نر خویشمندو مرامت. اکای زفروج جان چه گفت اکا؟ خویشمندو مرامت برادرو. خویشمندو مرامت. شیرای نر نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. رقم 1 2 4 5 7 خالیه برادرو. شیرای نر خویشمندو مرامت برادرو. خویشمندو مرامت. شیرای نر خویشمندو مرامت برادرو. خویشمندو مرامت برادرو. شیرای نر خویشمندو مرامت. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. شیرای نر خویشمندو مرامت برادرو. یه حرکت میکنیم. شیرای نر خویشمندو مرامت. شیرای نر خویشمندو مرامت. خویشمندو مرامت برادرو. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. شیرای نر خویشمندو مرامت. خویشمندو حرکت بکنیم برادرو. خویشمندو مرامت. شیرای نر شیرای نر خویشمندو مرامت برادرو. یه دستگیری میکنیم. شیرای نر خویشمندو مرامت برادرو. شیرای نر خویشمندو مرامت. خویشمندو مرامت برادرو. یه دستگیری میکنیم. شیرای نر
خواهشمندو حرکت بکنیم برادر رو می نویسیم شروع نه خواهشمندو مرحمت خواهشمندو حرکت بکنیم شروع نه رو می نویسیم خواهشمندو مرحمت شروع نه خواهشمندو مرحمت برادرو شروع نه خواهشمندو مرحمت 5 نفر برادرو 5 نفرم شروع نه نرخ کارت دستاد رو گل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندو مرحمت شروع نه خواهشمندو مرحمت برادر یا دستگیری نکنیم شروع نه شروع نه خواهشمندو مرحمت خواهشمندو مرحمت برادرو شروع نه خواهشمندو حرکت کنیم برادرو می نویسیم شروع نه نرخ کارت دستاد رو گل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندو مرحمت خواهشمندو مرحمت برادرو شروع نه خواهشمندو حرکت کنیم برادرو خواهشمندو مرحمت شروع نه خواهشمندو مرحمت برادرو نرخ کارت دستاد رو گل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندو مرحمت برادرو خواهشمندو مرحمت برادرو شروع نه خواهشمندو مرحمت برادرو خواهشمندو مرحمت شروع نه
خواهشمندم مرحمت شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم مرحمت شیروی نه. نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم حرکت نکنی می نویسیم برادرو. شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت شیروی نه. نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت شیروی نه. خواهشمندم حرکت نکنیم برادرو می نویسیم شیروی نه. نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو. شیروی نه خواهشمندم مرحمت. نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت نکنیم برادرو، خواهشمندم مرحمت شیروی نه. شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم مرحمت. شیروی نه نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادرو. شیروی نه خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت نکنیم شیروی نه. خواهشمندم مرحمت.
خواهشمندو حرکت میکنیم شیروی نر. خواهشمندو مرحمت. نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر. خواهشمندو مرحمت. شیروی نر خواهشمندو حرکت میکنیم برادر. رقم 1 2 4 5 7 خلیه نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200. شیروی نر خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم می نویسیم برادر. خواهشمندو مرحمت برادر. شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر می نویسیم شیروی نر. شیروی نر خواهشمندو حرکت میکنیم برادر. خواهشمندو مرحمت. شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر. خواهشمندو حرکت میکنیم شیروی نر. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم برادر. خواهشمندو مرحمت شیروی نر. خواهشمندو مرحمت برادر. یه دستگیری میکنیم شیروی نر. خواهشمندو حرکت میکنیم برادر می نویسیم شیروی نر. خواهشمندو مرحمت. شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر. شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر. یه حرکت میکنیم شیروی نر می نویسیم. شیروی نر خواهشمندو مرحمت برادر. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم شیروی نر. خواهشمندو مرحمت.
خواهشمندم مرحمت برادرها یه حرکت بکنیم شیرای نه. خواهشمندم مرحمت برادرها یه حرکت بکنیم شیرای نه رو بنویسیم. خواهشمندم مرحمت نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیرای نه. خواهشمندم حرکت بکنیم برادرها رو بنویسیم. شیرای نه خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرها یه دستگیری میکنیم شیرای نه. شیرای نه خواهشمندم حرکت میکنیم برادرها رو بنویسیم شیرای نه خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرها خواهشمندم مرحمت شیرای نه. شیرای نه خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرها یه دستگیری میکنیم شیرای نه. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیرای نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت بکنیم بنویسیم برادرها خواهشمندم مرحمت. شیرای نه خواهشمندم مرحمت برادرها خواهشمندم مرحمت شیرای نه. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. خواهشمندم مرحمت برادرها. که فیروز جون یک دو هفت میبته برادرها. که فیروز خوش آمد یک جون. بنویسیم برادرها رقم 4 و 5 شیرای نه رقم 4 و 5 خلیه. چک تپر تا که فیروز جون
رقم 4 و 5 خلیه برادرها. شیرای نر خواهشمندم مرحمت. شیرای نر خواهشمندم مرحمت برادرها. خواهشمندم حرکت میکنیم. شیرای نر می نویسیم. شیرای نر خواهشمندم مرحمت برادرها. یه حرکت میکنیم. شیرای نر. رقم 4 و 5 خلیه برادرها. 4 و 5 دسته خواهشمند. شیرای نر. رقم 4 و 5 خلیه برادرها. رقم 4 و 5 دسته خواهشمند. شیرای نر. شیرای نر خواهشمندم مرحمت. شیرای نر رقم 4 و 5 دسته خواهشمند برادرها. 4 و 5 دسته خواهشمند. شیرای نر. شیرای نر خواهشمندم مرحمت. رقم 4 و 5 خواهشمندی رقم 4 و 5 باشم مرحمت برادرها. رقم 4 و 5 دسته خواهشمند. شیرای نر. رقم 4 و 5 دسته خواهشمند برادرها. رقم 4 و 5 دسته خواهشمند. شیرای نر. رقم 4 و 5 خواهشمند باشم مرحمت برادرها. رقم 4 و 5 خواهشمند باشم مرحمت برادرها. رقم 4 و 5 دسته خواهشمند برادرها می نویسیم. رقم 4 و 5 شیرای نر.
شیروی نر خواهشمندی رقم 4 و 5 مرحمت. رقم 4 و 5 هسته خواهشمند برادرها می نویسیم 4 و 5. رقم 4 و 5 خواهشمند هسته برادرها می نویسیم رقم 4 و 5. شیروی نه رقم 4 و 5 دسته خواهشمند برادرها دو رقم دیگه مونده شیروی نه. شیروی نه خواهشمندا مرحمت رقم 4 و 5 خالیه شیروی نه. رقم 4 و 5 خالیه برادرها. رقم 4 و 5 دسته خواهشمند شیروی نر می نویسیم برادرها. خواهشمندا مرحمت رقم 4 و 5 خالیه شیروی نه. خواهشمندا مرحمت برادرها. خواهشمندا مرحمت برادرها رقم 4 و 5 خالیه شیروی نه. 6 نفر رقم 4 و 5 هسته خواهشمند برادرها. خواهشمندا مرحمت شیروی نه. شیروی نه خواهشمندا مرحمت برادرها. خواهشمندا حرکت نکنیم شیروی نه. شیروی نه خواهشمندا مرحمت برادرها. خواهشمندا حرکت نکنیم شیروی نه. خواهشمندا مرحمت شیروی نه رقم 4 و 5 خالیه برادرها. زفرای رقم میگه من یک تلیهشو میگیرم. که زفراج همیجه که زفراج. شیروی نر می نویسیم برادرها. شیروی نر خواهشمندا مرحمت ده رقم دیگه مونده برادرها. یه دستگیری چه میکنین شیروی نر. خواهشمندا مرحمت برادرها. خواهشمندا مرحمت شیروی نر.
خواهشمندا حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم شعر و اینا. خواهشمندا مرحمت شعر بچه های حرکت میکنیم مینویسیم نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200. 8 نفر برادر خواهشمندا مرحمت. 8 نفر شعر و اینا خواهشمندا مرحمت رقم 4 و 5 خالیه. خواهشمندا مرحمت برادرو. خواهشمندا مرحمت چرا نه یا دستگیری میکنیم برادرو نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200 چرا نه. خواهشمندا مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم چرا نه. خواهشمندا حرکت میکنیم برادرو 8 نفریم شیروی نه 2 رقم دیگه مونده 18 ترشتیم برادرو یا دستگیری میکنیم شیروی نه مینویسیم شیروی نه خواهشمندا مرحمت برادرو 8 نفریم 2 رقم دیگه مونده رقم 4 و 5 خالیه برادرو. آخه لیمیتی کارتم محکم شد که بگیرم گذروندم را که سایمومین شما دیاکر شیروی نه خواهشمندا مرحمت برادرو. خواهشمندا مرحمت شیروی نه نشده از پیره بود. خواهشمندا حرکت میکنیم برادرو مینویسیم شیروی نه خواهشمندا مرحمت یا دستگیری میکنیم برادرو نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200 شیروی نه. خواهشمندا مرحمت اکای میرزا سلام علیکم. و علیکم سلام. سلام علیکم اکای میرزا جون خوش آمدی اکای. خوش آمدی اکای میرزا جون. رقم 4 و 5 خالیه برادرها خواهشمندا مرحمت رقم 4 و 5 خالیه شیروی نه خواهشمندا مرحمت برادرها مینویسیم اکای میرزا جون خواهشمند باشی رقم 4 و 5 خالیه اکای جون مرحمت رقم 4 و 5 خالیه برادرها خواهشمندا مرحمت شیروی نه 4 و 5 خالیه شیروی نه 6 نفریم برادرها. خواهشمندا مرحمت برادرها 6 نفریم شیروی نه 6 نفریم خواهشمندا مرحمت رقم 4 و 5 خالیه برادرها یا دستگیری میکنیم شیروی نه. رقم 4 و 5 خالیه شیروی نه 4 و 5 رفتیم 4 و 5 اکای میرزا جون نره بینیم اکای میرزا کیز پروج
36 که فیروز 127 مکه میرزو 45 که میرزو جان چه گونه کارت اکرام دارد؟ که میرزو جان اکرام چک تاکا جان یا پارتش اکا که میرزو اکا فیروز 600 میمونه که میرزو جان چک خیلی میمونه اکا جان باز میبینیم شاکا جان باز میبینیم شاکا بله اومد اکا جان اومد رقمی 7 کارتکه شده برادر رقمی 7 بله میریم برادر بازی را سر بکنیم شده نه اکای زپاروژ رقم 36 نولیم اکای فیروز 127 602 اکای میرزو 45 نولیم کدای میزنه 1200 روبل او شوه 7 22 1 10 2 10 رقم 3 21 رقم 4 20 رقم 5 21 و رقم 6 22 برادر 6 7 وره شروع نه رقم 6 7 وره برادر خوشمندی وره باشه بدره مرمت برادر خوشمندی وره مرمت شروع نه رقم 6 اکای زپاروژه رقم 5 و رقم 7 اکای فیروز اکای میرزو جون وره میدره اکای میرزو وره میدره اکا جون و نداره کارتر هم میکشم اکا جون رقم 6 کارتر هم میکشم کدومش میزنه او شواشه بازی نو میریم رقم 6 کارتر میکشم برادر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 کدو میزنه اما 1200 روبل او شوه 26 و رقم 7 21 تا
6 ба 7 ба 21 шавад. Акай Мирзоҷон, оха акай Вайҷон, акай Фируҷон, Ошиҷону чавака. Пафторот пафтор менависем бародаро. Пафторот пафтор менависем шерои нар. Акай Фирӯз нешава. Акай Фирӯзҷон рақам чанд буд? 1 2 7. 1 2 7 акай Фирӯз пафтор менависем. Акай Мирзо, акай Мирзо, акай Запорош пафторе бинависе бародаро. менависем шерои нар. хоҳишмандом марҳамат бародаро. хоҳишмандом марҳамат шерои нар. акай Мирзоҷон пафторӣ, акай Запорош пафторе бинависе ако. хоҳишмандом марҳамат шерои нар. шерои нар хоҳишмандом марҳамат бародаро менависем шерои нар. хоҳишмандом марҳамат шерои нар. ҳастай хоҳишманд бародаро. шерои нар хоҳишмандом марҳамат. ҳастай хоҳишманд шерои нар. хоҳишмандом менависем бародаро. хоҳишмандом марҳамат. хоҳишмандо ҳаракат мекунем бародаро менависем. акай Фирӯзҷон пас кун хоб кунем. тамом гап нест ака даватсап бинавис ака пулут мерава акай Фирӯзҷон. дам неста. тамом гап нест ака даватсап бинавис ака пулут мерава акам. хоҳишмандом марҳамат бародаро. шерои нар хоҳишмандом марҳамат бародаро. хоҳишмандо ҳаракат мекунем шерои нар менависем. хоҳишмандом марҳамат бародаро. хоҳишмандом марҳамат шерои нар. хоҳишмандом марҳамат бародаро. шерои нар хоҳишмандо ҳаракат мекунем менависем шерои нар. шерои нар хоҳишмандо марҳамат бародаро менависем шерои нар.
شعرهای نر خواهشمند و مرحمت برادران، خواهشمند و حرکت میکنیم. شعرهای نر می نویسیم. شعرهای نر خواهشمند و مرحمت. شعرهای نر خواهشمند و مرحمت برادران. خواهشمند و مرحمت شعرهای نر. خواهشمند و می نویسیم. شعرهای نر. شعرهای نر خواهشمند و مرحمت برادران می نویسیم. شعرهای نر. یا دستگیری میکنیم برادران. خواهشمند و مرحمت برادران می نویسیم. شعرهای نر. خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت. شعرهای نر خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت برادران یا دستگیری میکنیم. شعرهای نر.
شیروی نر خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو. یه حرکت میکنیم. شیروی نر می نویسیم. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و حرکت میکنیم. شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو. خواهشمند و حرکت میکنیم. شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو می نویسیم. شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو. یه دستگیری چه میکنیم. شیروی نر شیروی نر خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمند و مرحمت.
شیروی نر خوشمند و مرمت. شیروی نر خوشمند و مرمت. شیروی نر خوشمند و مرمت برادرو. شیروی نر خوشمند و مرمت. شیروی نر خوشمند و مرمت. شیروی نر خوشمند و حرکت میکنیم برادرو. خوشمند و مرمت. خوشمند و مرمت برادرو. خوشمند و حرکت میکنیم شیروی نر. خوشمند و مرمت برادرو. شیروی نر خوشمند و مرمت. خوشمند و حرکت میکنیم برادرو. خوشمند و مرمت شیروی نر. خوشمند و مرمت شیروی نر. خوشمند و مرمت برادرو. یه دستگیری میکنیم شیروی نر. شیروی نر خوشمند و مرمت. خوشمند و حرکت میکنیم شیروی نر. خوشمند و حرکت میکنیم مینویسیم شیروی نر. خوشمند و مرمت. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. شیروی نر خوشمند و مرمت برادرو. شیروی نر خوشمند و مرمت.
شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو. خواهشمند و مرحمت شیروی نر حرکت بکنیم برادرو می نویسیم. خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. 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 خواهشمند و حرکت بکنیم می نویسیم برادرو. شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و حرکت میکنیم برادرو. خواهشمند و مرحمت برادرو. خواهشمند و مرحمت شیروی نر یا دستگیری میکنیم برادرو می نویسیم.
خواهشمندا حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم. شیرای نر خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم برادر رو خواهشمندو مرحمت. شیرای نر خواهشمندو مرحمت برادر رو. شیرای نر خواهشمندو مرحمت برادر رو. خواهشمندو مرحمت. شیرای نر شیرای نر خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو مرحمت برادر رو. شیرای نر خواهشمندو مرحمت. شیرای نر خواهشمندو حرکت میکنیم برادر رو. شیرای نر خواهشمندو مرحمت. شیرای نر خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو مرحمت برادر رو.
برادرها همه کسا باقی در امان خدا. انشاءالله پدر فیلم بشه در همه سلطه